салом алайкум дӯстони азиз. имрӯз гурӯҳи иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон, адибон, табибон инҷа ҳудуди 15 нафар ҷамъ омаданд. барои соли 2025 хайрбод гуфта соли нави пешоз гирифтанд. ҳамаи мардуми тоҷик, тамоми мардуми дунёро мо бо фарорасӣ соли нав табрик мегӯем. ҳама умри дароз бинад, рӯзи каму ғама набинад, муҳтоҷи ягон касо нохас нашавад. ҳар орзуе ки шумо дар дил доред ҷомеа амал кушад, сулҳ дар тамоми ҷаҳон пойдор бошад, чунки барномаи иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон сулҳ дар тамоми ҷаҳон, солимӣ, дарозумрӣ, ҳифзи табиат, дӯстӣ байни халқҳо. одамон аз дӯстӣ ёбанд бахт, душманӣ орад ба мардум рӯзи сахт. ман як рубоӣ нависондам ки одамонро дӯстӣ пурзур кунад, дар ҳама рӯи ҷаҳон машҳур кунад. душманӣ вайронакори олам аст, одамонро хору зору кур кунад. ҳар ҷо ки бошед саломат бошед, дилу нияти нағз дошта бошед. соли нав, соли 2026 аз рӯи прогнозе ки гороскоп гап мезанад, барои мо соли хеле با موفقیت میشد، سال خوب میشد. همه تا کوشش کنید تا 100 سالگی بیمار نشید، از دست پای خود نمانید. سلامت باشید. شرافت ملا ظهور اینجور جمع اومدیتون. عموما دیدار شریف آدم همه قیمت. همین دیدار یک دیگر دیدن یک لحظه همه قیمت همین داشت. من چی میگم؟ من میگم که برای هماتون کنشیات، خاطر جمع، دل بیغم، خودتون با خانوادانتون بچه کچتون با یارو دوستتون پروردگار کار نکنه، زار نکنه، محتاج نکنه، یگان تاتونه تمام آرزو نیتاتون برسید. آز میکردم نوای پرده عشاق خط شهناز میکردم چو مرغ بی پر بالم من از افتادگی لیکن بسوید تمقف چند نگه پرواز میکردم. آه یارای نازنینای من جانی شما گردم. آه یارای نازنینای من جانی شما گردم. به محضلت سوی کلبه من احرامی نازنینای براه پرده های در پای انداز می کردم. یار یار نازنینای من جانی شما گردم. آه یار نازنینای من جانی شما گردم. اگر در خواب میدیدم بناگه طلعت لیلی هزاران جان مجنون را با یک آغاز میکردم وای نازنینای خوشا از میز رئیس خان اورنگی سخن تو را
نازنینه تو میرفتی مشوره پیام ساز میکردم یار یار نازنینه من جانی شما گردم آه یار نازنینه من جانی شما گردم. بسیار یک روزی فراموش نشونده است برای هر یکی ما، برای جمعیت ما، برای اون که از روزی چطوری که شما گفتید تشکیل شده همین جمعیت ما یک جای عمل کرده استادیم و درباره شما هستیم و دوی ما از روزهای خیلی مشکل هم بود همه روزهای پسی سر کردیم و با همه طرف دستگیری های شما البته برادر عزیز ما این جمعیت را با رشد کرد و جمعیت بین المللی شد. از این لحاظ البته در یک جایه بودن عمل کردن فعالیت کردن این بسیار خوب است و این به ما و شما امکانیت میدهند که همه اون آرزوی عملیات هایی که ما در نزد خود گذاشته بودیم همه نقشه ها در یک جایی باید عملی گردد و این جمعیت شما جهانی کردید. مولا ظهوری عزیز شما این جمعیت جهانی کردید و این جمعیت در تمام جهان میشناسد و البته اعضای این جمعیت هم بسیار حاضر آدمای فعال هستند و ما و شما اگر به خاطرتون باشد کورس‌های مخصوص تشکیل کرده بودیم که بسیاری آدما بعضی وقت میگفتن که اعضای مثل اساتید شما بیسوادند درباره مثل آناتومی درباره فیزیولوژی درباره اینجا تصور ندارم و ما مخصوص کورس‌ها تشکیل کرده هم آناتومی هم فیزیولوژی هم هیستولوژی هم دیگر چیزها رو آموزانیدیم و البته نشان دادیم که در حقیقت این امکانیت ما یعنی ذخیره ذهنی ما هست و امکانیت میدهد که در آینده با ما متخصصان زیاد رو تیار نماییم و برای جمهوری عزیزم برای خلق تاجیک هر دموکراتی ما امسال لیسنس گرفتیم موضوع گیاهدرمانی روان پزشکی سوزن درمانی چیز حالا هوشمندها آینده میلیون خوانند تمام پروفسور اکادمیک ها اونجا دست میکنند. تشکر. البته این خدمت شما هست و این رو ما هم از طرف وزارت معارف و از طرف وزارت تندرستی برنامه ها را هم از خدماتی خود اگنت نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان همه اساسنا کردگی هست و این نشان میدهد که گفتم که باز اما ذخیره ذهنی ما همه اعضایان در جمهوری تاجیکستان زیاد است و این به ما امکانیت میدهد که دیگر مثال عالمان دیگر مملکت از آن جمله فدراسیون روسیه از آن جمله جمهوری ازبکستان جمهوری قزاقستان و جمهوری ایران که برای ما بسیار در یک جایی فعالیت میکنند و ما امکانیت میدهد که باز گیوگرافی یعنی یک جای عمل کنی جمعیت ما با وسیع‌تر گردانیم. برای همین جمع‌بندی امروزی من برای همه شما تبریک و تهنیت گفته آرزوی آن را دارم که بگذار سال 2026 برای همه ما سالی پرفیض و پربرار باشد هم ما صحت و سلامت باشیم خدا از غم و کمی را نبینیم و جمعیت ما باز رشد کند و برادر عزیز ما دائما صحت و سلامت باشند. تشکر به دقت. اگر روز کسی در بست بروید دیگرها در بروید میکشند. من همین روز همین در ما اعضای اتفاق نویسنده های بین المللی و طبیبان باز کردیم جمع آمدیم که صحبتی یک دیگر کنیم درد دل ما گوزنین حرفهای آنده کشیم. در بین ما سابق رکتور انستیتوت حقوق نزد وزارت عدلیه رحماخان شریفوف دکتر فنهای حقوق حالا خواهش موقع
همین آغازی همه سخن سلام است، زیرا که سلام خود احترام است. این سلام تربیت کنیم. همین یا جان شکر ملوزور برای اینکه همین به قدری همین اساسیاتی بین‌المللی نویسنده و تریبون جمهوری ترکستان در وزارت عدلیه قانونی است. هم آدمی به فرهنگ و معنی در سطح حرکت کار میکنیم. آدیتور باید بجه باشد. وقتی آدیتور بجه باشد بعد اونها غذای معنوی میگیرد. شخصا من سوی 2025 چیکار کردم؟ من اعلام نکنم موضوع میتونم دیکتور چیکار کردم؟ از حقوق هشت صفحه ما 4 چاپ کردیم. با قرار هیئت مشاوره وزارت مجلس دیگر کتاب است. با قرار هیئت مشاوره وزارت معارف کتاب درسی برای مطالب علمی چاپ کردیم. اکادمیک بوریزاده، قاضیان، من عبدالشکور زاده. با یام پی کتاب چاپ کردم. معارف در پیام‌های پرزیدنت. پیام‌های جمع کردم تا سال 2025. اینم کار است. برای من چی گفتیم؟ همین ارزش نویسنده شدم و در کار نو خودم یک کار کردم. مقاله نوشتم، کتاب نوشتم، درس انا پاک میشم. اتفاق نویسنده توسن این از این دولتی نیست، یا تشکیل جمعیتی است. اتفاق نویسنده اون همین بخیر میگیره وزارت عدلیه جمهوری ترکستان بخیر میگیره. برای همین خوشم همین که همین کام باشیم و یکماش متحد باشیم با فراست، با فرهنگ، با معنی، با ادب، همه طرفا. این هم تربیت است. که آدم متحد شیم. همین تشکیل جمعیتی که همین آدم دارن در تمام جهان مشهور شد. برای این خوش میگم که متحدی یا برگه از 2026 مبارک شد. در خونه همه دویم خوشامدی باشد. یا اون که پشت هیچ خور نخورد. سلامتی سربلند باشد. هم زبانو دیدن هم پشتون دید. چو هم پشت باشیم هم زبان یکی کندن زبون میتم فردوسی گفتیم. پس شعرش خونم. تا ابد ما هم صداییم عاشق شعر و نواییم تا جهان است آشناییم تا ابد ما هم صداییم هم نشین و هم نواییم عاشق شعر سرودیم تا جهان است آشناییم متاجیک پارتا دوبارش همکسبان خویش و تبارون عزیز و ارجمند سال نو امروز اندر کشورم آمده چون طفل شادی در برم من به هر یک ذره برف سفید شادی پیش دوستانم میبرم من راستش افتخار میکنم که من با رهبری برادر ارجمند ما مدتی 14 روز در بزرگترین همزبانان و هم خاک مقدس ایران بودیم. خیلی خودشون معرفی کردن میگوید که فرستاده باید که دانا بود و گفتم دلیر و توانا بود. مثلا از خیام هر یک شما شعر گفتم تو ممکن یکی باوری دارم که از بابا طاهری اوریان و که از شیخ اطهاری ولی اگر اینجا تصادفاً یگان کس نبود من خدا رو شکر میکنم در سر قبر هر یکش موافقی توانم شعر گفتم. حتی خیرشای ایران بسیار خرسند شده بای آفرین از همه چیز شما معقول شد. برابری در اومدن حتی ضعیفای هم باشن. عزیز دلم تاجیکستانی خوش آمدی از کشوری امام علی رحمانی بیا تو زاده بوی جوی مولیان و رودکی هستی به خاک خودت خوش آمدی. آدمی عادی ترینش یک قدر شعری بنا میگفت که مثلا در وای بودیم در مدین اینستیتوت همان رکتورش یک قدر شعرهای بلند خوند و من اگر دیروز کسی که فیسبوک خونده باشد من 52 مثل در باره جوهر زیارت کردم شعرهای نویساندم. باز دارم مادر و عزم سفر گوی چون هر وقت حرف مختصر ساق رفته تو سلامت باز آی گر علاجش هست خط کن تیزتر میروم مادر جدایی گرچه سخت من نمیخواهم رهی آسانی بخت در سفر آدم شود مردی بزرگ پیر در یک جا بودن کاری درفت. و فقط برای خاطری شما عزیزان همون چند مصرعهایی که مخصوص من شما افتخار میکنیم از ابن سینا که باید زاده دیاری من شما هست همونجا چیزی که پیدا شده من فقط نویسانم این فقط یک چندش مرا افسون نمودم ملک ایران برایم 4 فصل آن بهاران بودم در مشهد و گرگان و کرمان برای من بهشت بود همدان زیارت کرده من خاک عزیزان مزار بو علی را در همدان با آبی دیده بوسیدم مزارش شکسته در دلم 100 گونه ارمان همان سینا که شد مشهور دنیا ستاره زاده او را در بخارا اگر چند مزارش در همدان ولی او افتخاری جمله انسان با قانون و شفایش پور سینا
намуда борҳо тасхири дунё ба ҳақ пайваст агар мавлои балхӣ ба илми тиб синост мавло. саломату сарбаланд бошед. ҳамин соли нав дар гоҳи ҳар як мо бахту саодат орад. оне ки таклиф кананд ана 100 сол умри беғаму ғаш бинему доимо хуб дар атрофи пешвои миллат истода ҳамамо сарҷамъ бошем. шахсан барои ман шиор ҳамин аст ки гар равам бар маҳ шавам бо моҳрӯён ҳамнишаст, ҳеҷ нагзорам китоби меҳри мулкамро зидааст. номбардори замину миллату халқам мудом зинда ҳастам то даме ки тоҷикистон зинда аст. چون سمند زندگانیم گذشت میجده کردم جوانیم گذشت چون سمند زندگانیم گذشت ناشکستم تا به یاری نانیم از بری من یاری نانیم گذشت ناشکستم تا به یاری نانیم از بری من یاری نانیم گذشت از محبت شعر خوانیم گذشت یک زمان با گل رخان در شهر عشق از محبت شعر خوانیم گذشت نامه ها دیگر نآید سوی من دوره های نامه خوانیم گذشت نامه ها دیگر نآید سوی من دوره های نامه خوانیم گذشت میجده کردم جوانیم گذشت چون سمند زندگانیم گذشت میجده کردم جوانیم گذشت چون سمند زندگانیم گذشت ناشکستم تا به یاری نانیم از بری من یاری نانیم گذشت ناشکستم تا به یاری نانیم از بری من یاری نانیم گذشت فصل عشقم مهربانیم گذشت یاری من در آمدی در ملک من فصل عشقم مهربانیم گذشت با آشکارا گویم ای عمر من راز پیدا و نهاییم گذشت با هوس های زمینی ماندگار آرزوی آسمانیم گذشت میجده کردم جوانیم گذشت چون سمند زندگانیم گذشت میجده کردم جوانیم گذشت چون سمند زندگانیم گذشت ناشکستم تا به یاری نانیم از بری من یاری نانیم گذشت ناشکستم تا به یاری نانیم از بری من یاری نانیم گذشت امروز از روی رگلامنت همراه که جمع میشن جمع شدیم. دکتر کایبوز دیگه نبودن، کس ایران رفته بودن. خوش آمدیدتان. از هم من خرسند که همه اکوی میزویسفی گفته بودید. چون که همین کس زیبه همونجا دارن. این کس باید همونجا بدیدن. باید بدیدن. چون این کس اهل شعر و من چیز همه ایران من سرازم همین بود گفته بودم که ولی همون کس ایران گفتم یک گل شعر بریزم ایران من از شنیدم اینا همش تاریخ همون
رفته اومدید من کانالای کشورتون کانالای نو سال مور بود است سال مور گوشه کنیم سال اسب پیشواز گریم برای که اسب فقط میدود پیش برای که کورای مور پیش برود سال مور برای شخصا مایکن از نبود مادر عدس بودیم با چیزی دیگه چه نکه من باوریم هست که سال اسب ناز میشد و کورای دکتر هم خدا خواهد سال همین اسب پیش میدم بالا میبود این کس اصلاش دختی بالایی بود نکی با از اینم با بالا اکم خودشون اسب بورید این کس که نشون تو همیشه کلاک هم میمو یجه انرژی و یجه که برای کس برای شما خاک شاپور صدا آید باز فریاد دل از هر دو سرا آید باز ای خیمه آسمان 200 پاره شوی خیام و خیمت کجا آید باز ما حلقه بین اول و انجامیم پیوسته عصر 20 شیری خامیم خیام که گفته بوده به ذریات مادام که ما شه پسری خیامیم خیام سخنهای تو ناتکرار است جام خردی تو جاویدان سرشار است هر کس که نخورد جام تو مستی کرد هر کس که بخورد عاقل و هوشیار است بس هر کردم از خود خیام ابریق می مرا شکستی ربی بر من دری عیش را ببستی ربی بر خاک بریختی می گلگونم را خاکم به دهان مگر تو مستی ربی گفتم که دیگر باده گلگون نخورم می خونی رزان است دیگر خون نخورم پیری خیردم گفت بجید میگویی گفتم که مزاح میکنم چون نخورم همین با ایرانی باده میگفتم بای سلامت باشه یک چیز خود را دور از شر داشتن خیرخواه خلق بودن نفع بیزر داشتن زمان ما شرایط ما محیط ما دوران پروگرس تکنیکی دوران رشد و تشکل و تکامل و پیشرفت علم و تکنیک است هم یک تلفنی که ما داریم جای دهن صدن هزارها کار و عمل و آدم را گرفته است لیکن از همه بلندترین دشوارترین بزرگترین رسالت برای بشریت چی است؟ آدم بودن و همین اهل علم معرفت فرهنگ اهل معنویات و اهل معرفت و اهل اخلاق را گرد آوردن هم در این زمانه هم کار بزرگ است هم کار ثواب است همیشه باید که معرفت فرهنگ اخلاق در مد نظر باشد و آنگاه جامعه هم پیشرفتی جمعیت هم به همین ارتباط دارد هدف آمدن ما هم چه است؟ صحبت کردن برخوردار بودن از فهمیش و از معرفت همدیگر است هدف از آمدن ما طلب دیدار است ورنه این نان نمک در همه جا بسیار است و همین دوستی و رفاقت و ارتباط همدیگر هم از چی برمیاد؟ از آدمیت از فهمیش انسانی حضرت لایق میگن کو دوست که قدر یار همدم داند کو غم دیده که قیمتی غم داند آدم زی کجا و خاک آدم زی کجا آدم باشد که قدر آدم داند من همین رسالتی که برای خود همچون هدف قرار دادن استاد طاهری این واقعا یک رسالت خیلی بلند است که بر ضمن یک نهاد یک اتحادیه یک اتفاق را یک اساسیت را سازمان دادن در حد بین المللی و باز پیوسته گرد آوردن و جمع آوردن اهل علم و معرفت و فرهنگ و اخلاق و معنویات را همیشه هیچگاه فراموش نمی کنند و این واقعا هم خدمت به دولت به حکومت به خلق به ملت به جمعیت است الهی که همیشه همیشه این اتفاق در بین ما در بین خلق عزیز کشور ما پایدار باشد و سال پیش آینده سال 2026 و سالهای من بعد نیز پر از خوشبختی و سعادت سلامت غناوت فراغت عافیت باشد معیشت باشد و از روشنایی و از گرمی نه فقط از گرمی و روشنایی برق بلکه از تبسم و از دلخوشی فرزندان و پیوندان گرمی و روشنایی دائما پایدار باشد سلامت باشید موفق باشید